بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون را با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون اسئله بپردازیم و ان شاء الله که جوابتون را از همین برنامه دریافت بدارید. همکنون سوالاتی که در دست بنده قرار داره و برنامه را ان شاء الله با لطف و عنایت الهی آغاز خواهیم کرد. اولین سوالمون اینه که برادر میفرمایند کسی که قبل از چند سال برای حج نوشته و فوت کنه، آیا حج او به حساب میاد یا اینکه میبایستی براش حج انجام بدن؟ سوالش واضح هست. در کشور ما و شاید در خیلی از جاهای دیگه دنیا به خاطر حالا ازدحامی که وجود داره، شلوغی که وجود داره، تسابقی که وجود داره بین افراد برای ادای این عبادت و این فریضه و این رکن اسلام، طبیعی است که همه نمیتونن در یک سال یا اینکه در 2 سال 3 سال بعدش بتونن این فضیلت رو به جا بیارن و این رکن رو به جا بیارن. اینجاست که طبق یک برنامه و یک فرمول اینها تقسیم بندی خواهند شد و بر اساس طلب و اینکه بر اساس قرعه کشی یا هر برنامه‌ای که دیگه باشه اونها رو هر سال یک جمعی اعزام میشن. خب در این راه طبیعی است که خیلی افرادها که ثبت نام کردن و پرداخت کردن هزینه رو شاید 4-5 بیشتر از این طول بکشه تا اینکه نوبتشون برسه و چه بسا افرادهایی در این زمان به هر حال عمرشون وفاداری نکنه و به رحمت الهی منتقل بگردن و نتونن به هر حال این فریضه رو به جا بیارن. حکم چیست؟ در اینجا ما 2 چیز داریم. یک، مسئله قبولی این عبادت یا حصول اجر و ثواب این فعل و این عبادت نزد خداوند عزوجل. 2، قبولی این واجب و این رکن در ظاهر. خب در ظاهر فعلی انجام نگرفته، طبیعی است که ما بگیم خب این فعل به جا نیومده و لازم هست که به هر حال به جا بیاد. حالا هر فعلی میخواد باشه، من جمله همین. و اما نزد خداوند عزوجل حکم فرق میکنه. خداوند عزوجل خب دیگه کریم هست، بخشنده هست و از اعمال قلوب بندگان مطلع هست و بر اساس اون و اون فضل و رحمتی که داره طبیعی است که برنامه به هر حال اجر و ثواب هم مینویسه. خداوند در قرآن میفرماید که و من یخرج من بیته مهاجرا الی الله و رسوله ثم یدرکه الموت فقد وقع اجره علی الله. کسانی که از خانه خارج بشن برای هجرت، آیه البته خب موضوعش خاص هست اما حکمش عام هست، و در راه به مقصد نرسند، فوت کنند، فقد وقع اجره علی الله. اینجا این دیگه امرش به خدا بستگی داره و اجر و ثوابش پیش خداوند عزوجل هست. پس کسی که بنابر این آیه و رسول الله صلی الله علیه و آله باز می‌فرماید که انما الاعمال بالنیات، انما الاعمال بالنیات، عملها بستگی به نیت داره. ولکل امرئ ما نوى، و هر کسی اون چیزی که نیت داره اجرشو براش نوشته میشه و اجرشو میبره. خب پس کسی که نیت ادای حج داشته باشه و پولشو پرداخت کرده و هر حال برنامه ریخته یا داره پولو جمع میکنه برای ادای این عبادت یا هر عبادت دیگری، اما عمرشو وفاداری نکنه، طبیعی است که در نزد خداوند از نگاه اجر و ثواب ایشون اجرشون طبعا براشون نوشته میشه و مانند کسی است که این فعل رو، عبادت رو انجام داده. و احادیث های دیگری است که کسی که نیت یک فعل خیر رو بکنه و نتونه انجام بده،
اجر کامل اون فعل براش نوشته میشه. اما کسی که اون فعل رو نیت کنه و انجام بده، معذرت میخوام، اون دیگه اجرش مضاعف خواهد شد، تا 700 برابر اجر براش نوشته خواهد شد. پس کسی که نیت خیر رو بکنه و نتونه موفق نشه، اجر کامل اون براش نوشته خواهد شد. یعنی موانعی براش پیش بیاد که نتونه اون فعل رو انجام بده، نه اینکه منصرف بشه. اگر منصرف بشه که دیگه تموم شد، اما منصرف نشده، اما موانعی براش پیش اومده، مثل این فرد یعنی حج نتونسته، مرگ براش اومده و نتونسته بره حج، پس ثوابش براش نوشته خواهد شد. اما اینکه از نظر ظاهری پس این فعل انجام نداده و اونجوری که این مبلغ رو سپرده و جمع کرده، در ظاهر این حکم علما بر این هست که با همین پول به جاش حج کرده بشه و حج براش به جا بیاد و براش حج بدل انجام بدن. و این درست، این مال مثل مالی است که وقف کرده برای یک امر یا وصیت کرده برای یک فعل خیری که همین حج کردن هست. پس با همین پول میبایستی چیکار کنن؟ میبایستی به جاش حج کنن و حج به جا بیارن یا عمره انجام بدن اگر برای عمره باشه. پس اینطور نیست که اون پول برگرده به ورثه و ورثه بخوان از اون استفاده کنن یا اینکه به میراث برسه و تقسیم کنن. این حکم وصیت رو داره و پولی که وصیت شده در این عمل مختص میبایستی به کار گرفته بشه. حالا این که اجرش داده شده، بله حج هست و ثوابش برده. میگیم که حاجی نیست، یعنی مثل کسی نیست که در حج، یعنی حج شروع کرده، احرام آورده، اعمال حج حالا شاید هم بعضی از اعمالش رو انجام داده، یا اینکه فقط رفته لباس احرام پوشیده نیت کرده لبیک گفته، اما در مسیری که بره مکه برای طواف اینها چی فوت میکنه؟ خب این شخص حاجی هست، این دیگه فعلش به عنوان یک حاج به حساب میاد و حج بدلی هم نداره، لازم نیست، همین حجش کافی است براش. زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که زمان یک حاجی فوت کرده بود به هر حال و فرمودن که اون رو بشورید و اون رو کفن دفن کنید، اما بوی خوش براش به کار نبرید و سرش رو نپوشانید، مرد بود دیگه. فرمودن که ایشون به هر حال در روز قیامت حشر خواهند شد و لبیک گویان حشر خواهد شد، یعنی لبیک میگه در صورتی که حاج هست، یعنی در حال احرام هست. پس این حجش درست هست، حجش واقع شده، تموم شد دیگه، برای ورثه لازم نیست که حج بجاش انجام بدن. اما کسی که وارد فعل نشده، طبعا این حج رو میبایستی بجاش انجام داده بشه به همون پولی که هست، و یا اینکه به هر حال اگر باز ترکی داشته باشه، کم باشه، باید از اونجا کامل کنن براش و این فعل رو و این رکن رو به جا بیارن. اما بازم میگیم، عرض میشه که از نگاه اجر و ثواب، پس اجر براش نوشته شده بر اساس نیتی که داشته و قصد کرده بوده. خب میپردازیم به سوال بعدی ما که بیننده میفرمایند در جایی خواندم که سنت انسان قبل از خواب دستهایش سوره اخلاص و فلق و ناس رو بخونه و بدنش دست بکشه. حال اگر زنی در ایام عادت باشه که نتونه بخونه چه کار کنه؟ سوالشون واضح بود. این فعل یعنی این که انسان، در حدیثی است که ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها روایت می‌فرمایند که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که روی فراش میرفتند برای اینکه آماده بشن برای خوابیدن، می نشستن و دستهاش رو به این صورت جمع می‌کردن و این سور که فرمودن، قصار سور، یعنی سوره اخلاص و معوذتین، یعنی قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس رو میخوندن و به هر حال در حدیث است که اول نفخ میکردن، یعنی به هر حال میدمیدن در دستشون و بعد این آیات رو و این سورها رو میخوندن و سپس بدنشون رو، سراسر بدنشون از سرشون شروع میکردن، این رو مسح میکردن، یعنی به هر حال دست میکشیدن به سرشون و بدنشون. حتی در یک حدیثی است که پشت سرشون که به هر حال دستشون نمیرسید، به رسول الله، به ام المؤمنین میفرمودن که دست بکش حتی به هر حال پشت سرش یا کمرشون که به هر حال صلی الله علیه و سلم که به هر حال بهشون دستشون نمیرسیده. یعنی گفتن که علما فرمودن از این حدیث برمیاد که
این عمل سنت هست و مستحب هست که انسان انجام بده و قبل از که بخوابه این عمل رو انجام بده و این سنت رو بجا بره. این مستحب است و این سنت است. اما درباره این که اگر خانمی در حال عادت باشه و نتونه قرآن بخونه، هرچند که اینجا به هر حال به قصد قرآن نیست، طبعا جمهور فقها بر این هستند که قرآن خوندن، یعنی به قصد تلاوت قرآن رو گرفتن و باز کردن و خوندن برای زنان که در حال عادت هستند ممنوعه و حرام هست، زیرا که عبادت هست و هر عبادت و این هم همانند نماز و وضو باز لازم داره. پس این خانم نمیتونه قرآن بخونه. رأی جمهور فقها هست و که قرآن خوندن، صحبت هم فقط تلاوت قرآن هست، نه این قصار صور در همین مکان. عموما در تلاوت قرآن هست که این دارم خدمتتون عرض میکنم. اما در مذهب امام احمد و جمعی از فقها از معاصرین بر این هستن که تلاوت قرآن برای خانمی که به هر حال در حال عادت باشه ممنوع نیست و حرام نیست و هیچ دلیلی در اینجا وارد نشده. فقها، جمهور فقها طبعا قیاس گرفتن بر این که ام المؤمنین میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در تلاوت قرآن هیچ چیزی اون را به هر حال باز نمی داشته از تلاوت قرآن بجز جنابت. اون چیزی که مانع می شده از تلاوت قرآن فقط حالت جنابت بوده. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حال جنابت خب به هر حال وضو می گرفتن و حالا غذا می خوردن، می نوشیدن، می خوابیدن، اما تلاوت قرآن انجام نمیدادن. پس اون موانعی که بوده جنابت بوده و جمهور فرمودن که و قیاس گرفتن همانند به هر حال این شخص که جنوب باشه، شخصی که خانومی که عادت ماهیانه باشه همون حکم را داره، زیرا که ایشون هم نمیتونه نماز بخونن، ایشون هم دیگر عبادتایی که نیاز به طهارت داره نمیتونه انجام بده مثل طواف اینها، اما بقیه انجام میتونه. پس قرآن هم که در قرآن در نماز ضرورت داره و نیاز به طهارت داره خب نمیتونه انجام بده. خب مذهب امام احمد فرمودن که تلاوت قرآن شخص جنوب به هر حال اون در حال جنوب هست و اینجا فرق میکنه، حکمشون با هم دیگه فرق میکنه. خوندن قرآن چیز دیگری است. حمل قرآن بله ممنوع هست برای یک خانمی که عادت ماهیانه داشته باشه، اما تلاوتش ممنوع نیست و میتونه تلاوت کنه. در اینجا پس بنابراین میتونه تلاوت کنه، اما اذکار اتفاق دارن. در اذکار، در ذکر، در اورادی که اومده سبحان الله گفتن، الحمدلله گفتن، بسم الله گفتن، ورود خانه شدن با بسم الله، خوردن با بسم الله، الحمدلله بعد از پایان، اینها هرچند آیات قرآنی هست اما اتفاق دارن که جایز هست و درسته و مانعی نداره. شخص جنوب باشه میتونه بگه، شخصی که در عادات ماهیانه باشه باز میتونه اینو بگه. ببخشید. پس اگر ما قصدمون ذکر باشه، مثل ذکر صبحگاهان یه انسان آیت الکرسی میخونه، معوذتین میخونه، سوره فاتحه میخونه، به قصد ذکر هست و به هر حال مواظبت میکنه بر اذکار به هر حال صبح و شام و این اذکار رو میخونه، پس این جایز است براش بخونه، این جایز است. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مسئله رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دنبال میکنید. برمیگردیم به موضوعی که به هر حال داشتیم دنبال میکردیم و اونی که در هنگام به قصد ذکر کسی بخواد قرآن بخونه جایز هست. یعنی کسی بخواد مثلا در اول صبح یا شامگاهان اذکار صبح و شام بخونه و طبعا سوره فاتحه میخونه و هم سوره اخلاص میخونه، معوذتین میخونه، خب اینها جایز است، زیرا که قصد تلاوت قرآن نیست، بل قصد اذکار هست، ذکر وارده هست و ذکر برای اون ممنوع نیست. پس شخصی که حالا در عادت ماهیانه باشه و کسی که جنوب باشه میتونه به قصد ذکر ولو از آیات قرآن باشه ولو سوره قرآن باشه میتونه این اذکار رو بخونه. پس بنابراین بنا به این رأی و بنا به طبعا این اتفاق، خانمی که در عادات ماهیانه باشه، طبق اون چیزی که برامون رسیده سوال شده الان، خانمی که در عادات ماهیانه باشه میتونه حالا
سوره اخلاص و معوذتین را قبل از خواب چیه در دستاش بخونه و اون بدنش رو لمس کنه و مسح کنه و این سنت هست و این تلاوت قرآنی است. هرچند که علما حتی جمهور فقها تلاوت قرآن را کسی از حفظ بخونه، یعنی به هر حال با صدای بلند نخونه، براش جایز دونستن و مانعی ندونستن. علی کل حال اون چیزی که ممنوع هست برداشتن قرآن و به قصد تلاوت بنا به رأی جمهور، اما از کار مانع ایجاد نمیکنه. شاید در این حدیث که اومده یک خلافی است بین فقها و این که دمیدن در دستها قبل از قرائت هست یا بعد از قرائت. قرائت طبیعی است که من باب تبرک اگه باشه بعد از قرائت هست که انسان قرآن میخونه بعد به هر حال میدمه، اما در حدیث قبل از این اومده. هرچند علما به هر حال اجتهاداتی کردن و آرایی دارن در این باره فقها، ولی اما لفظ حدیث به این صورت هست که انسان میدمه در دستهاشو بعد قرآن میخونه. این لفظ به این صورت اومده که به هر حال ذکر شد. پس امیدوارم که جواب برادرمون داده باشیم و موانعی براشون ایجاد نشه. پس هر کسی در هر حالتی باشه میتونه به عنوان اذکار این عمل رو انجام بده. برادر میفرمایند که دخترم از یک خانم شیر خورده و بعد از مدتی اون خانم شوهرش رو از دست میده و شخص دیگری بعدها با اون ازدواج میکنه. آیا اون شخص با دختر من باز محرم خواهد بود یا نه؟ بله. خب مسئله رضاع هست، شیر خوردن هست. طبعا شروط شیر خوردن مشخص هست که بیشتر از 5 بار باشه و طفل عمرش بیشتر از 5 سال باشه، کمتر از 2 سال باشه، معذرت میخوام. و اگر این شروط به هر حال مطابقت پیدا کنه و این شروط پیش بیاد، دیگه طبعا اون شیرخوار فرزند اون شیردهنده و اون خانواده فرزند اونها به حساب خواهد اومد و طبعا محرم خواهند بود. حتی اون دختر بر شوهر اون زن که حالا صاحب شیر هست، میگیم به این اصطلاح اگر به هر حال درست باشه، پدر و فرزند به حساب میان و اون کم که شیر بهش داده که طبعا مادرش هست و تمام فرزندان اونها، چه فرزندان اون مرد از اون زن یا از زنان دیگه و یا فرزندان اون خانم از این شوهر یا از شوهران دیگه، میشن برادر و خواهر این دختر، حالا پدری باشه یا پدر و مادر شیری باشه یا مادر شیری باشه، به هر حال محرمیت ایجاد میشه و محرمیت وجود بیاد. حالا سوال اینجاست که این خانم که به شیر داده، این پدرش یا پدر شیری این دختر فوت میکنه، بعدها به هر حال این خانم شوهر دیگری اختیار میکنه و ازدواج میکنه. حالا اون شوهر دوم که صاحب شیر نیست و ازدواج کرده با مادر شیری این دختر، محرم به حساب میاد یا نه؟ و طبیعی است که و ربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم ان کنتم دخلتم بهن، خداوند میفرماید که و همچنین پیشزادگان حرام هستند بر شما، همچنین پیشزادگانتان که از اون خانم هایی هستید که با آنها ازدواج کردید و به سر بردید. پس اون خانم که مادرش هست، شوهر اون خانم باز پدر این دختر به حساب میاد اگه وقتی که باش ازدواج کنه و زندگی کنه. فرزندانی این که هم که به هر حال خواهد داشت، فرزندان یعنی برادران مادریش این دختر به حساب میاد. پس دختر شما با اون مرد محرم خواهد بود و فرزندان اون مرد باز محرم این دختر خواهند بود، چه اون فرزندانی که داره و چه که نداره محارم هستند. و اما شخص شما و دیگر برادران، دیگر فرزندانتون غیر از این دختر طبعا هیچ محرمیتی با این آقا ندارند یا با این خانواده ندارند، با اون خانم ندارند که شیر داده. فقط تنها کسی که محرم اونها به حساب میاد و عضوی از اعضای خانواده اونها به حساب میاد، همین کسی است که شیر خورده از اونها. این دختر شما که شیر خورده، فرزندی از فرزندان اونها به حساب میان. حالا به هر حال این شوهر باشه یا شوهر دیگری باشه.
پس ایشون محرم هستن و رفت آمد میتونه، خواهر دخترتون میتونه اونجا رفت آمد داشته باشه و زیرا که محرم هستن هیچ موانع شرعی براش وجود نداره و شما هم هیچ وسواسی در این باره نداشته باشید. یک سوالی است که برادر میفرمایند آیا من میتونم عقیقه فرزندانم را در عروسی پسر برادرم بدهم یا خیر؟ ببینید بهتر اینه، افضلتر اینه که انسان اگر داشته باشه و توانایی داشته باشه هر عبادتی مستحب رو در مکان خودش به کار بگیره، در مکان خودش انجام بده. عقیقه فرزند مشروع هست که در زمان ولادت بعد از روز هفتم، بعد از 7 روز از ولادت فرزند، سنت اینه به هر حال که در میلاد هر پسر 2 گوسفند و دختر 1 گوسفند به هر حال سر بریده بشه و گوشتش بین فقرا و دیگران و غیر از فقرا، حتی خویشاوندان خودتون میتونید از این استفاده کنید، هدیه بدید. لازم نیست که اون کسی که میخوره حتما فقیر باشه. میتونید شما بپزید، مردم رو دعوت کنید، میتونید به صورت ناپخته و گوشت تازه تقسیم کنید بین افرادها، خویشاوندان، دوستان، همسایگان. این مشروع هست و این سنت. حالا انسان اگر که در اون ایام نتونست یا موفق نشد، خب میتونه یک کم بعدترش باشه، قبل از روز 40مش باشه، روز حالا بعد از 1 سالگی یا در طول 2 سالگیش بده. حالا اگر نشد میخواد بعدا بده، مانعی نداره، زیرا که این تطوع هست، یعنی مستحب هست. هرچند که در احادیث‌های اومده که این فرزند معلق هست یا به هر حال مرهون است به عقیقه خودش. حالا این فقها و علما و شارحین حدیث در این هستن که منظور و مطلب و مقصود از این در گرو بودن اینه که حالا شفاعت نمیکنه برای والدینش اگر فوت کنه، یا اینکه به هر حال صلاح و نیکی این معلق هست با این. به هر حال هر کسی آرایی داره که ما فعلا باش کاری نداریم. اما اینکه شما میتونید در عروسی بدید، بله میتونید. این یک عرض شد که یک سنت هست، یک مستحب هست و میتونید که این واجب نیست، که نظر نیست. اگر تا زمانی که انسان نظر نکرده باشه خودش میتونه و دیگران میتونه استفاده کنن. اگر نظر باشه بر اساس نظری که شما نیت داشتید، حالا این به فقرا بدید، حق نداره در عروسی ذبح کنید، زیرا که عروسی مخصوص فقرا نیست، که حضار و اونایی که دعوت میشن از به هر حال ثروتمندان هستن، فقرا هستن، خویشاوندان هستن، خودتون هستید. پس کسی که چیزی نظر کنه، خب این میگیم حکمش فرق میکنه بر اساس نیت ناظر. چیزی که نظر کرد، تمام بر اون چیزی که نظر کردید میبایستید تمام و به صورت کمال چیه تقدیم بشه طبق اون چیزی که شما نظر کردید و تصمیم داشتید. اما اگر نظر نباشه که نظر نیست، البته عموما نظر نمیکنن. عقیقه مستحب است و سنت است. پس شما میتونید که در اون به هر حال زمان و در اون جایی که نیاز میبینید تقدیم کنید و اجر ببرید. حالا بعضی موقع به هر حال شما نیتی دارید، نیت تقدیم عقیقه دارید، اما میخواید یک شیرینی هم داده باشید به برادرتون، اما نیت رو به هر حال مخفی نگه میدارید، مانعی نداره، مشکلی ایجاد نمیکنه. شاید منظور سوال کننده هم همین بود که احیانا خب ایشون توانایی اینو نداره که در حد نیست که بتونه کمکی کنه به حالا اون کسی که فکر میکنه باید کمکش کنه، یا به هر حال شرمنده باشه انسان در مقابلش. خب یک تیر رو به هر حال به 2 هدف میزنه، هم عقیقه‌ش رو میده که فکر میکنه مدیون هست بایستی بده مثلا، هم یک شیرینی میده به برادرش یا کمکی میکنه به برادرش. خب آیا این جایز هست؟ بله انشاءالله جایز هست و مانعی ایجاد نمیکنه. و چنانچه عرض شد خدمتتون، تا زمانی که شما نظر نکردین و همون حکمی که هست میخواید بجا بیارید، پس جایز هست و هیچ اشکالی نداره. پس شما میتونید اونجا خودتون هم میتونید مشارکت کنید، خودتون هم میتونید بخورید و هر کسی دعوت بشه میتونه بخوره. حقیقت هست و هیچ معنی نداره. معمولا گوشتای حقیقی با همانند گوشت قربانی هستی. شما میتونید هم برای خودتون داشته باشید، هم میتونید قسمتش توزیع کنید به فقیر و فقرا، و میتونید قسمتی هم هدیه بدید به
اونایی که حالا شما فکر میکنید حالا داراییشون خوب هست، فقیر نیستن، مستحق زکات نیستن، اما شما میتونید از این هدیه هم بهشون بدید، مانع ایجاد نمیکنه. گوشت قربانی باشه یا گوشت عقیقه باشه یا گوشتی که شما زمان منزل جدید تشریف میبرین، هر اون چیزی که سنت و مستحبات هست شما میتونید به این نحوه تقسیم کنید گوشتشون، هیچ مانعی ایجاد نمیکنه. حدی هم نیست درش که بگیم حتما به این حد باشه. یعنی ببینید گفتن فقها شاید افضل تر روش این باشه که انسان به 3 قسمت تقسیم کنه، قسمتی برای خودت، قسمتی برای هدیه دادن به افرادی که مستحق زکات نیستن مثلا دوستانتون، و قسمتی هم برای کسانی که مستحق زکات هستن یعنی فقیر و فقرا و مساکین. اما این اجبار نیست که حتما به این صورت باشه، نه، شما میتونید نصفش برای خودتون بذارید، اون نصف دیگه به 2 قسمت تقسیم کنید بدین به اون مستحقین و هدیه. میتونید به هر حال به این صورت یا بیشتر از اینم به هر حال کار کنید و مانعی ایجاد نیست و واجبی هم نیست درش که بگیم حالا حتما واجبه براتون. برادر من، یک سوالی هست که برادری فرمودن یا خواهری، میگه کسی قضا داره، قضای روزه داره، اما مطمئن نیست که این 6 روز قضا داره یا 7 روز، حالا این چی کار کنه؟ آیا 7 روز قضا کنه یا 6 روز قضا کنه؟ ایشون احتمال این که 6 روز باشه بیشتر داره میده در سوالش که مطرح شده، اما اداش چطوری هست؟ ببینید معمولا انسان وقتی که شک میکنه یقین رو اختیار میکنه یا اجتهاد میکنه. فقها بر این هستن که در حدیث داریم که انسان وقتی که به هر حال اشتباه کرد فلیتحرى، انسان باید جستجو کنه اون چیزی که صحیح هست، اون چیزی که به نظرش به ظن غالبش میاد. بعضی از فقها بر این هستن که ظن غالب رو به کار میگیریم. اگر شما در اینجا که فرمودید من بیشتر احتمال میدم که 6 روز باشه، خب این 6 روز هست. این یک اجتهاد است، یک رأی از فقها به این صورته که شما اون چیزی که احتمال زیادترش رو میدید بر همون اعتماد میکنید و تموم شد دیگه، برات ذمه شدید. و ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه همین مطلب رو ان شاء الله ادامه خواهیم داد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستین، برمیگردیم به سوالی که مطرح شد. خواهری فرمودن که قضای رمضان نمیدونه که 6 روز هست یا 7 روز، یعنی مطمئن نیستن، شک داره، اما احتمال که 6 روز باشه بیشتر داره میکنه. گفتیم که علما در اینجا میفرمایند که بعضی میفرمایند که یقین رو، یعنی چند روش باشه، یک از روشاش انسان ظن غالب رو به هر حال میگیره، اندازه که شما مطمئن هستی، یا میگه ظن غالبتون بر اینه که 6 روز بوده، قضا فقط همون قضای 6 روز هست. و بعضی میگن که یقین هم همینطور هست که شما 6 روز رفتین یعنی بدهکار هستین، اون شک هست. و شیخ ابن عثیمین رحمه الله باز ازش سوال فرمودن، در این ازش سوال شد، ایشون فرمودن در جواب سوال که ببینید اون چیزی که شما الان مدیون هستین 6 روز هست، یعنی ذمت شما در 6 روز است که الان شما یقین دارید 6 روز نخوندید، روز هفتم مشکوک هست درش که آیا این خوردین یا نخوردین. اصل اینه که شما نخوردین، پس روز هفتمتون قبول بوده و شما 6 روز مدیون هستین و قضای شما قضای 6 روز هست. اینجاست که در نماز ببینید عمل بر یقین هست. اگر شما شک کردید که 3 رکعت خوندین یا 4 رکعت، اون چیزی که شک دارین 4می هست، یقینا 3 تاست. پس اینجا شما فرق میکنه، شما رکعت 4 رو میخونید زیرا که 3 تاشو دارید، شما 3 رکعتشو دارید. در روزه هم همچنین، شما 5 روز خوردین یا 6 روز خوردید، یعنی به هر حال چه کار میکنید؟ میگید خب 6 روز یقینا هست. اینجاست که شما مدیون هستید، ذمتتون بر این هست که 6 روز قضا کنید و این رأی فقهاست که و همچنین از معاصرین که اون چیزی که شما مدیونش هستین همون 6 روز هست و بس.
یک سوالی است که سوال زیبایی است. می‌فرمایند که در منطقه ما رسم بر این هست که مهر همسر رو جزئی مقدم و جزئی دیگر مؤخر میگن و حال این قسمت مؤخر چه زمانی بایستی پرداخت بشه؟ آیا زن میتونه از شوهرش اون قسمت مؤخر رو طلب کنه و بگیره؟ خب و الا که از اون استفاده نمیتونه بکنه. ببینید درست فرمودن، در بعضی از مناطق، در خیلی از جاها رسم بر اینه که مهریه رو به دو قسمت تقسیم میکنن، قسمت مقدم و قسمت مؤخر. و حالا اینکه فشار نیاد روی داماد یا اینکه شاید داماد نداشته باشه، شاید منظور تسهیل امور باشه بوده و اصل اینه که به هر حال این مسئله به هر حال یعنی جشن عروسی به هر حال شروع بشه و صورت بپذیره. خب سعی میکردن که حالات داماد و حالات اجتماعیش در نظر بگیرن و یک کمکی باشه براش. قسمتی رو میگرفتن و قسمتی رو تعجیل میکردن و هنوز در خیلی از جاها و مناطق این مرسوم هست. اما اینکه حالا چه زمان میتونه به طلبه مطالبه کنه، زن بستگی داره به حالا شرط و شروطی که در زمان عقد میشه یا اینکه ببینیم عرف چی هست. اگر شرط بشه که میدونید که اولا قبل از هر چیز مهریه زمان زن مستحق میشه که به هر حال عروسی زن تسلیم مرد بشه، باشه و تسلیمش باشه و اون رو به صورت یک شوهر بدونه و شوهر هم این رو زن خودش میدونه و طبعا به هر حال بعد از عقد شرعی و حالا تماسایی که پیش میاد، این دیگه زن مستحق اون مهریه است که به هر حال براش اتفاق شده. حالا 20 مسقال طلا باشه، کمتر باشه، بیشتر باشه یا سکه باشه، هر چی میخواد باشه. بعد از به هر حال تسلیم شدن زن به شوهر، این مستحق هست که این حقوق خودش بهش داده بشه. حالا شروط هایی است که پیش میاد. شرط شده که نصف الان داده بشه، نصف بعدش. خب نصف همون زمان اول میگیره و نصف دومش زیرا که موافقت شده و پدرش که ولیش بود یا خود دختر موافقت کردن که نصف بعد از اون باشه. حالا این بعد از اون باز برمیگرده یا اینکه مقید شده در عقد، شرط و شروطش به هر حال گفته شده و نوشته شده که بعد از 5 سال، بعد از 10 سال بهش برگرده مثلا، یا اینکه هر وقت بعد از گذشت چند سال، هر زمانی که خانم بخواد مرد باید بهش بده. خب اگر به این صورت باشه، خب المسلمون علی شروطهم دیگه، طبق شروطی که هست میبایستی چه کار کنه؟ اینو بهش پرداخت کنه. زمانی که زمان برسه میتونه بهش پرداخت کنه، مگر اینکه زن خودش مطالبه نکنه. اما در خیلی از جاها اینو نمی نویسن، نه این در مطالبه هم نمی نویسن، میگن که به هر حال معجل، حکم عام میدن. حالا این معجل کی باشه دیگه والله اعلم. برمیگردیم به عرف. اگر عرف اینه که وقتی گفتن معجل یعنی هنگامی که فراق پیش بیاد، حالا این فراق با طلاق باشه یا با وفات. حالا زن چه استفاده برده از این مبلغ دیگه؟ خب بالاخره خودشون قبول کردن شرط و شروط دیگه. اون زمان عقد پدرشون این رو به هر حال قید کرده، نوشته که نگفته این در مطالبه، نگفته بعد از چند سال، فرمودن معجل دیگه مفتوحه. و علما بر این هستن که وقتی گفتن معجل بدون قید اگر باشه تا زمان مشخص نشده باشه، این یعنی زمان مرگ یا زمان طلاق. وقتی طلاق پیش بیاد طبعا زن حق باقی مونده حق خودش میتونه ازش بگیره و بایستی بگیره. اگر وفات پیش بیاد باز هم اگر مرد وفات کنه طبعا حق خودش رو میتونه از ارث خارج کنه که این مال خودم هست. و اگرم زن فوت کنه اون قسمت میره به ورثه اون خانم و از مرد طبعا گرفته میشه و اون حقش رو گرفته میشه. پس این که چه زمانی داده بشه و اگر مقید نشه برمیگرده به عرف یا همون ترجیح دادن علما به که فراق باشه، چه با طلاق چه با وفات. اون زمان هست که دیگه مطالبه میشه مرد و میبایستی پرداخت کنه. یک سالی که از اینجا به هر حال میاد این که این مبلغ در حد زکاتی باشه، زکاتش کی بایستی بده؟
خب این علما بر این رو ملحق کردن به مطالبات دیگه، افرادی که طلب دارن یا افرادهایی که بدهی دارن، افرادهایی که حالا طلبکار هستن، مبلغی هست که حق زکات داره، با چه کار میشه حساب کار؟ این هم همینطوره. اگر شوهر فقیر نباشه، داره و هر وقتش خانم معذرت میخوام طلب کنه میتونه بهش بده و خانم خودش نمیخواد، طلب نکرده ازش، مردم ناراحت نمیشه. مرد به هر حال آدمی است که میدونه این بدهی است، در ذمتش هست، در عهده اوست، میواسه بپردازه. بهش گفته هر وقت میخوای پولت آماده است. مثلا خانم میگه نه بذار باشه برای بچه‌ها، مثلا برای مستقبل. خب این طبعا زکات داره. زن میبایستی زکات این مال رو بپردازه، یا باید به مرد بگه که از این مبلغی هست زکاتش رو بپرداز. اما اگر مردی باشه که به هر حال یا که نداره، یا اینکه در یک حالتی است که اگر بخواد ازش بپرسه عصبانی میشه یا ناراحت میشه، یا اینکه تهدیدش میکنه، یا اینکه میخواد طلاقش بده و مسائل دیگه، مشکلاتی پیش میاره براش، یا اینکه اصلا نداره، خانم میدونه که این چیزی نداره بیچاره، خب باید صبر کنه تا اینکه خداوند فرجی حاصل کنه مثلا. خب در این صورت چیزی نیست که بخواد زکاتشو بده. خب اینجا علما فرمودن که همانند طلبی که شما طلب دارید اما میدونید که یک شخص نداره بتون بده، میدونید که ایشون چیزی ندارن فعلا، حالا کی بتونید به مالتون برسید والله اعلم. اینجاست که شما زکات اینجا نمیدید تا اینکه این مبلغ به دستتون برسه. وقتی این مبلغ، هر زمان این مبلغ دریافت کردین، شما اینجا باز دو رأی وجود داره. یک رأی اینه که زکات یک سال گذشته رو پرداخت میکنید و از مال استفاده میکنید، زکات یک سال فقط حساب میکنید و بهش میدید و به فقرا میدید. رأی دوم اینه که نه، چون در این مدت در دست شما نبوده، شما استفاده نبردیدن ازش، شما میبایستی از این تاریخ یک سال قمری ازش بگذره تا بتونید چیکار کنید؟ مثل که مالی که تازه به دستتون رسیده دیگه، مال تازه به دست آوردین، تازه شرکتی تأسیس کردین مثلا، خب زکاتش در اونجا میبایستی حساب کنید، در بعد از یک سال، بعد از 12 ماه قمری. این باز یک رأی است. اما اون چیزی که ترجیح داده شده و مراعات حال هم که بشه، حال فقرا و حال خود فردم که زکات میده، این که زکات یک سال اولش رو پرداخت کنه، یعنی به مجردی که دریافت کرد صبر نکنه سال ازش بگذره، زیرا که سالها ازش گذشته دیگه، فقط زکات یک سالش حساب میشه و پرداخت میشه. اینم نسبت به زکاتی که در اون مال اگر که بوده باشه. برادر باز میفرمایند که آیا با پول زکات میتونیم سحری درست کنیم و به مردم بدیم؟ مثل این که من بگم که من بدهکار شما هستم، میتونم از پول شما به هر حال خیرات کنم، مانعی نداره از نظر شما. خب زکات، شما میفرمایید پول زکات حق افرادهای و گروههای خاصی است که حالا میبایستی در تملک بعضی از افراد در بیاد، مثلا فقیر و فقرا، مساکین، اینها میبایستی در تملیکشون در بیاد، بهشون بسپارین تا اینها درش تصرف کنند. اینکه شما غذا بسازید، غذا درست کنید، حالا برمیگرده که اولا زکات مال دادن عین باشه یا هم قیمت باشه. خب معمولا در تجارت قیمت رو پرداخت میکنیم، چون اصل پول دیگه، منظور یا هدف همون پول و جنس نیست. خیلی از علما جنس رو اجازه نمیدن. دو رأیه، اصل اینه که جنس نباشه، پول پرداخت بشه. اگرم خود جنس قرار باشه که بعضی از اجازه دادن، بازم اینجا غذا دادن شما آیا غذا دادن خاص فقراست؟ فقط فقرا دارید دعوت میکنید و مساکین دارید دعوت میکنید که اینکه عام هست، هر کسی تو مسجد باشه میتونه مثلا بعد از نماز قیام میخواد سحری بخوره اونجا؟ خب این مشکل ایجاد میکنه دیگه، از زیرا که این مال زکات هست، برای فقراست. حال اگرم جایز بدونیم که این کار صورت بپذیره، اونایی که دعوت شدن خب مستحقی نیستن، مال اونها مال فقراست، مال فقرا دارن کسان دیگه میخورن، باز اشکال پیش میاره. پس بهتره که از مال زکات در همون راستا خرج بشه که به هر حال قرآن تعیین کرده و فقها اون رو بیان فرمودن در کتاباشون. پس اینطور نباشه که به صورت عام دعوت بشه
و از زکات میخوایم حالا دعوت سحری رو را بندازیم در مسجد، در مراکز، در هر جای دیگه و افراد عموما دعوت کنیم به خوردن این و این رو به حساب زکات در بیاریم و این طبعا صحیح نیست و این جایز نیست، بلکه سحری میبایستی از مال صدقات و تطوع و اینها باشه تا اجر خاص خودش داشته باشه. ببینید ما صدقه داریم، هدیه داریم، چیز زیاد هست که به هر حال برای در مسائل تکافل اجتماعی، برای کمک به دیگران از اونها ما استفاده کنیم. لازم نیست که حتما از زکات باشه. پس زکات افراد خاص خودش داره و میبایستی به مستحقینش برسه. حالا اگر بگیم که الان پول در دسترس نیست، تاجر جنس فراهم کرده میخواد از این جنس بده، خب علما، بعضی از علما و حتی از معاصرین این اجازه رو دادن که از اون چیزی که داره زکات بهشون بده، اما به خود اونها بده، بسپاره، خودش درش تصرف نکنه که بخواد حالا غذا درست کنه یا چیزهای دیگه بخره، اون چیزی که داره حالا بهشون بده. و شرط هست که البته مراعات حال کنه و اون چیزی که درسته و صحیح هست و جدید هست بده، نه اون چیزی که حالا مونده و بخواد زکات بده. ظاهرا وقت برنامه به پایان رسیده و چندان وقت نداریم. همه شما را به الله متعال میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.